گفتی به جای عشق سراغ از هوس بگیر. پس هر چرا که عشق به من داده پس بگیر. محتاج آب و دانه شدن حق من نبود. ای مرگ انتقام مرا از قفس بگیر. برگی درخت را به تمنا گرفته بود. طوفان به برگ گفت مرا داد رس بگیر. ای عشق تا هنوز نفس می کشم بیا. از چنگ روزگار مرا باز پس بگیر. ما غرق می شویم در این موجها تو نیز. چون من برای بوسه آخر نفس بگیر. فرقی نمی کند چه برایم نوشته دوست. گیرم که ناسزاست ولی دست خط اوست. آینه وار خیره به تنهایی توام. آری سکوت ساده ترین راه گفتگوست. این درس را ز عشق تو آموختم که گاه راه وصال دست کشیدن ز جستجوست. هر کس به قدر وسع خریدار یوسف است. سرمایه شکست دلان چیست؟ آرزوست. بیچاره ما که گرچه عزیزیم نزد خلق. چیزی که پیش دوست نداریم آبروست. یا از لهیب مکر حسودان به دور باش. یا مثل من بسوز و بساز و صبور باش. اهل نظر تواضع بیجا نمی کنند. در چشم اهل کبر سراپا غرور باش. بی اعتنا به سنگ زدنها در این مسیر. همچون قطار در تب و تاب و عبور باش. روشن نمی شود به چراغی جهان ولی یادآور حقیقت پیدای نور باش. این خانه جای زندگی جاودانه نیست. آماده شکستن تنگ بلور باش.
اگر چه شرم من از شاعرانگی باشد، مخواه روزی من بی ترانگی باشد. نظر بلند عقابی که آسمان با اوست، چگونه در قفس مرغ خانگی باشد. عجیب نیست اگر سر به صخره میکوبم، که موج را آتش بیکرانگی باشد. مرا که طاقت این چند روز دنیا نیست، چگونه حوصله جاودانگی باشد. به اصل خویش به صد شوق باز می‌گردم، اگر قرار تو با من یگانگی باشد.